سلام، چطورین بچه؟ حالتون خوبه؟ امیدوارم که شاد باشید، تندرست باشید. ازتون دعوت میکنم با هیجانی که من در مورد این آموزش دارم شما هم همراه بشید. خیلی هم خوش اومدید. بچه‌ها قراره یه نکته کنکوری بهتون بگم. به نظر خودم واقعا کنکوریه. حالا از لحاظ نرم افزاری منظورم که ما بدونیم چطوری میتونیم توی دنیای دو بعدی برای یک شیپ سه بعدی که توی ایلاستریتور خلقش میکنیم یه تکسچر درست بکنیم. منظورم اینه که ما یه سطحی رو داریم خیلی ساده است. مثلا فرض کنید مستطیل باکس داریم، در اصل حجم داریم که خیلی ساده است، مثل یه جعبه. میخوام یه بافتی رو بنازیم روش، یه تکسچر رو بنازیم روی اون جعبه. خب این ساده است. اندازه‌گیری میکنیم، محیط اون اتفاق رو به وجود میاریم، به دست میاریم و تکسچر رو بنازیم روش. ولی وقتی این میره سراغ استوانه و این استوانه پایینش مثل یه لیوان کاغذی جمع میشه، اون وقت محاسباتش خود متفاوت میشه برای ایلاستریتور. میخوام بریم سراغ اون اتفاق. میام جلو توی ایلاستریتور، من چشمی یه چیزی رسم میکنم اینطوری و مثلا به فرض یه استوانه، به فرض کنم یه استوانه دیگه. میام اینجا میگم که یه بدون هیچ اندازه‌ای فقط دارم یه شیپی رو میکشم که شما ذهنیت بابتش داشته باشید. اوکی، ما یه استوانه داریم اینجا. اگر من بیام سطح مقطع پایین رو جمعش بکنم انگار که یه لیوان کاغذ داریم. خیلی خوب، چه چیزایی مهمه؟ یه دونه اندازه این قسمت مهمه، از اینجا تا اینجا که میشه قطر دایره، که میشه قطر اون دایره که در اصل لیوان ساخته. رنگش هم عوض میکنم، مثلا میگم سبز باش. اوکی. چیز دیگری که اهمیت داره ارتفاع لیوانه که میشه از مرکز این تا مرکز این دایره. درسته؟ موضوع بعدی اینه که ما چطوری محاسبه بکنیم دور تا دور اینو. خب باید اندازه این شیپ رو به دست بیاریم. کاری که من انجام میدم، اول بذارید اینجا من اینو جدا بکنم که بتونم دقیقاً حس اینو بدم که ما یه فضای تو خالی در اصل داریم. داشلاین اتفاقایی که دیگه توی دوره مقدماتی شما خوردینش اگر با من گذرونده باشید. اوکی، این از این. و موضوع بعد محاسبه اندازه این یکیه. من شیپ رو اینجا میارم و میذارمش اینجا بمونه. ببینید بچه‌ها، الان ما دو تا شیپ داریم که دهانه این دو تا شیپ اندازه همه، پایینشون با هم فرق میکنه. ایشون یه لیوانه، مثلا ایشون هم یه لیوانه، ولی محاسبه داره که ما چطوری بتونیم تکسچر رو بنازیم روی این. ما میخوایم این کارو انجام بدیم که ببینیم چجوری تکسچر رو بنازیم روی این، حتی روی این، و کدوم کار درست تریه، کار صحیح تریه. اول من باید یه اندازه درست داشته باشم که بتونم اتفاق صحیح و درست رو رقم بزنم. من اینجا شیپ رو برای شما کشیدم فقط شما ببینید. حالا من محاسبه میکنم. مثلا میگم که من یه دونه لیوان دارم به اندازه دایرهش به فرض قطرش 7 سانت. اوکی؟ 7 موافقین؟ زدم 7 میل 70. درسته؟ این الان لیوان من. خیلی خوب. حالا این برای لیوان استوانه. یه دونه لیوان کاغذی دارم که بالاش 7، زیرش مثلا چقدر کوچیک‌تر بشه؟ 2 سانت کوچیک‌تر بشه. مثلا میگم 5 یه ذره کمتر، به فرض 45. خیلی خوب. پس یعنی من اگر از این شیپ یه دونه به فرض استوانه به وجود بیارم، یه همچین چیزی میشه. از اینجا من خط میکشم، نگاه کنید، از سنتر این دایره خط میکشم تا گوشه این دایره. یه ارتفاعی هم باید در نظر بگیرم واسش. فعلا مثلا ارتفاع لیوان هر کدومشون مثلا چقدر در نظر بگیرم. خودش زده 10، میگم 10. قشنگ ارتفاعش 10 باشه. پس شد قطر دایره ما. یه بار دیگه قطر دایره ما دقیقاً الان اینجا 7 در ارتفاع 10. بذارید من 10 رو خود بیشتر بکنم، فکر میکنم 11 باشه بهتر. تناسبش تناسب جالب نیست. 11 میلیمتر رو زدم، هی دارم عدد میلیمتر سانتی متر میدم. 110 درست شد. تمام. حالا این اتفاق چی؟ پایینش تا اینجا میاد. درسته؟ این اتفاق چی؟ یعنی این که من یه دونه شیپ دارم، این واسه لیوان، این یکی شیپ هم میاد میچسبه اینجا برای ماگ، و در ضمن از اینجا تا سنتر این ماگ برای لیوان کاغذی یه خط میکشم. درسته؟ حالا این دوتا سطح مقطعهای منن. بذارید اینم انجام بدم کامل. آره درست شد. یعنی این دوتایی که الان رنگاشون رو قرمز میکنم، این دوتا الان سطح مقطعهای دقیقاً دوتا شیپی هستن که میخوام به وجود بیارم. خب من یه ذره این صفحه رو بزرگتر میکنم به خاطر اینکه بخوام 3D شون رو بسازیم جلو دست و پامون نباشن. اینو میارمش اینجا، ایشون هم میارمش اینجا بمونه. خب حالا من کافیه که اینو انتخاب بکنم، بگم که ریولو برام من بزن. چون از این سنتر دقیقاً میچرخه باید نصفش کنم. یعنی در اصل این 70 رو باید بذارم 3.5 که میشه 35. نصفش باید باشه چون من شعاع دایره داشته باشم و بگم ریولو طول محور عملاً وسط این موضوع به چرخه دیگه. الان شد لیوان من یا استوانه من. چرا میگم لیوان؟ این استوانه من.
تو هم بیار بالا اینجا باش. ایشون هم همینطور. ایشون الان باید چه اتفاقی براش بیفته؟ این هم باید بیاد تا وسط این یکی خط. بذارید من الاینش بکنم که دقیق این اتفاق بیفته. اوکی؟ ایشون هم وقتی ریولو بخوره ببینید لیوان من ساخته میشه. دیگه واقعا لیوان کاغذی. این دوتا نسبت به اندازه هایی که ما دادیم، یعنی اندازه‌ای که اینجا براشون در نظر گرفتیم، الان ساخته شده. اوکی؟ خب حالا بخوام یه ذره منطقی تر به نظر برسه، من این بالاشو پاک میکنم، میگم که تو خالی باش. ایشون هم همینطور بالاشو پاک میکنم، میگم تو خالی باش. من الان یه فضای تو خالی دارم به شرط اینکه استروک ها اینو رنگ داشته باشن و استروکاشون رنگ دارن. نکنید بچه‌ها من قشنگ چون جفتشون هم دقیقاً الان یه فرمت تبعیت میکنم، میتونم هر دو رو با هم حرکت بدم. میبینید کاملا لیوان ما ساخته شده، چه این مدل لیوان چه این مدل لیوان. حالا موضوع ما تکسچری که میاد روی اینه. ببینید من باید چطوری محاسبه بکنم. خیلی خیلی ساده است. دقت کنید بچه‌ها. از بالای لیوان تا پایین لیوان باید محاسبه بشه و اندازه دور تا دور باید محاسبه بشه. یعنی چی؟ یعنی من الان ارتفاع میشه 11 سانت، یه مستطیل دارم به ارتفاع 11 سانت. خب دارم در مورد سمت چپی صحبت میکنم. دقت کنید. میشه 110 میلی متر. درسته؟ بذارید من اینو سانتی مترش بکنم که تمرکزم روی تغییر اندازه های 10 برابر کردن اندازه نباشه. اوکی؟ 11 تا. دور تا دور این لیوان چقدره؟ باید محاسبه بکنم. دایرم چقدر بود قطرش 7. درسته؟ خب باز میکنم جناب ماشین حسابو. همینجا هم میتونیم این کار رو انجام بدیم، ولی من ماشین حساب باز میکنم به خاطر اینکه اعداد درست ببینیم. 7 ضرب در 114. 7 در عدد پی دیگه. 21.98 چیه؟ محیط این دایره است. یعنی اندازه دور تا دورشه، طولشه. درسته؟ میشه این عدد که الان من به دستش آوردم در ارتفاع 11. یعنی این الان دور تا دور استوانه بزرگ است. خیلی خوب. حالا میام سراغ این یکی لیوان. بالاش که مشخصه، زیرش رو به دست میاریم. دایره کوچیکه چقدر بود؟ دایره کوچیکه 4.5. پس میام ماشین حساب دوباره میارم. 4.5 ضرب در عدد پی. درسته؟ این عدد کپی و ایشون یه دونه ازش کپی میگیرم اول، نظرت میخوام، بعد این عدد کپی میکنم، میگم طولش رو بده به این. اوکی؟ و اینتر. تمام شد. این دو تا رو میذارم سنتر هم دیگه که چند دقیقه دیگه باش کار داریم. خب حالا من چیکار کردم؟ هیچ. یه سطح پیدا کردم که با محیط این دایره ساخته شده. یه سطح هم پیدا کردم که محیط دایره بالایی یا اینجا ساخته شده. این باید یه فرآیندی روش انجام بشه، بیاد بشینه این رو. چه فرآیندی؟ مثلا فرض کنید تکسچر میذاریم داخلش. من اینجا یه سری تکسچر دانلود کردم و میخوام از همون استفاده بکنم. مثلا تکسچر تایل لیبل هم داریم، خیلی قشنگن، اتفاقا به نظرم خیلی جذابن. من اینجا ازشون استفاده میکنم، سایزشون رو بزرگ میکنم. اینو میخوام بنویسم دور اون لیوان استوانه. سعی میکنم که کنار هم میچسبونیم، قشنگ این تایل میشه به همین زیبایی که داریم میبینی. خیلی خوب. اندازه استوانه چقدره؟ دور تا دورش 21.98 در 11. شیپ هم انتخاب میکنم، میگم این عدد رو پیست کن و 11 هم که 11 است. خب الان توی یه صفحه جدید یا یه صفحه بزرگتر میارمش پایین. نگاه کنید این قرار بیفته دور تا دور این لیوان. انتخاب میکنم استوانه رو، میگم که بذارید سفیدش بکنم، میگم که از نمای رو به رو ببین آبجکتمو، نمای فرانت. خیلی خوب. این تکسچر رو تبدیلش میکنم به سیمبل. درسته؟ دورهای منو شرکت کنید، قشنگ یاد بگیرید چطوری میتونید کار انجام بدید. بعد میام اینجا توی متریال میگم که سیمبل رو بده به شیپ. به همین سادگی. نگاه کنید بچه‌ها، سیمبل رو داد به شیپ. یه بار دیگه این کارو انجام میدم، میرم جلو، میگم سیمبل رو بده به شیپ. خب حالا برش میدم نمای روبرو بودم دیگه. برش میذارم میذارمش پایین، کنترلش میکنم. گرافیک کارت بعضی وقتا ممکنه که یه تغییراتی توش بده، همون لحظه ننشست روش. نگاه کنید بچه‌ها، الان تکسچر نشست رو این. خب من شیپ رو بچرخونم، شما یه تناسبی قشنگ میبینید که داده به این و این ته هم آخرش، این آخر دو تا جاییه که باید بچسبن به هم. این در صورت یه اپسیلون فاصله داره. من یه ذره اندازه رو بزرگ بکنم اینا میچسبن به هم دیگه، ولی این چیزا رو خیلی مطلب خشخاش نداره توی ایلاستریتور، چون هنوز در هر حال این اتفاقیه که داره توی دنیای محاسبات دنیای دو بعدی رسیدگی محاسبه میکنه. خیلی خوب. پس ما اون پشت کاری نداریم، نمیبینیمش که. خب این اگه رندر بشه خیلی جذاب بشه. نگاه کنید من اینو حرکتش میدم، میارمش پایین. معذرت میخوام اینطوری یه کوچولو پرسپکتیو بهش بدم که شما ببینید. طوری
آره و یه رندر کوچولو هم میزنم بدون اینکه سایه چیزی داشته باشه، درجه فقط رندر کنه شما تکسچر رو ترتمیز روش ببینید که اتفاق جذاب راحتی نشست روی لیوان. خیلی خیلی خوشگل. درسته؟ خب حالا رندر رو خاموش میکنم، میام اینجا. به ظاهر روی این دوتا لیوان اندازه همن ولی سطح مقطعشون متفاوته. من روی این یکی لیوانی که پایینش کوچیک‌تره میخوام تکسچر رو بندازم. میگم از نمای روبرو ببین. زمانی که بچه‌ها توی ایلاستریتور میخوایم تکسچر یا بافت یا اینجوری یه مپی چیزی بندازیم روی شیپ، بهتره توی همون فضا، توی همون نما باشیم. مثلا اگه رو سمت چپش میخوام بندازیم، بهتره سمت چپ شیپ باشیم. اگر میخوام از بالا بندازیم، بهتره از نمای تاپ باشیم. اینجوری ایلاستریتور بیشتر راقبه که کار انجام بده، یعنی راحت‌تر متوجه میشه. مثل کودک باید متوجهش کنید که میخواد این کارو انجام بده. من میرم نمای روبرو، میگم که اون تکسچر رو برام بنداز رو شیپ. کلیک میکردم دیگه. ببینید کلیک میکنم چه اتفاقی میفته. این اتفاق افتاد. اولا که من رنگش رو عوض نکردم، میتونم درجه هم یعنی عوض بکنم، سفیدش بکنم که رنگش اذیت نکنه. تکسچر افتاد. الان شما چیز عجیبی نمیبینید، درسته؟ حالا من شیپو میچرخونم. بچه‌ها نگاه کنید، من اینجا حتی بذارید اینم از نمای روبرو ببینم. تو هم رو می‌بینید بچه‌ها اتفاق خاصی نمی‌بینیم. اتفاقا خیلی هم تمیز و جذاب در کنار هم دیگه و انگار که روی منطقه درستی داره میره جلو. من الان اینو فقط میچرخونم. وقتی اینو میچرخوندم نگاه کنید این همه چیز درست و درمون دور تا دورش هست. ولی اینجا نگاه بکنید بچه‌ها، دقت بکنید. میچرخونم اینجا نگاه بکنید. اولا که اینجا ریخته به هم. این پایینو فقط نگاه بکنید چه اتفاقی افتاده. حالا من میرم این مپ رو خود کوچیکش میکنم بیشتر درک بکنید که چه اتفاقی افتاده. ببینید قبل از این کارو بکنم یه تجسم بکنید. شما یه لیوان دارید، لیوان کاغذی. یه کاغذ مستطیل میبرید، میندازید دور این لیوان. دیدین شبیه قیف میشه میره بالا. دقیقاً این اتفاق افتاده. یعنی این دو تا لبه نمیرسن به هم چون جمع میشه از پایین. اینو میرن توی هم دیگه. قیف کاغذی که درست میکنه دقیقاً از همون تکنیک استفاده میکنه. اینجا نگاه کنید. من یه ذره کوچیکش میکنم. میگم که کوچیک‌تر باش 80. ببینید چه اتفاقی افتاد. دقیقاً یعنی یقه 7 شد. خب این اتفاق میفته. حالا اینو براتون بازتر میکنم که راحت‌تر متوجهش بشید. قطعا متوجه شدید ولی من میخوام اینو قشنگ مفید بهتون درس بدم. یه مستطیل داشتم که به همون اندازه‌ای بود که اون بالا بود. فرق نمیکنه به چه اندازه‌ای باشه. موضوع اندازه نیست. موضوع اینه که چه فرایندی انجام میشه. یه رنگ قرمز میدم بهش داخلش. خب تبدیلش میکنم به سیمبل. درست شد و سیمبل رو میدم به شیپ هم اینطوری. ببینید الان افتاد روی این شیپ. خیلی خوب. یه ذره کوچیکش میکنم مثلا 80 تا. آره ببینید چه اتفاقی افتاده. اصلا منظم نیست. من اینجا این شیپ رو هر چقدر کوچیک بکنم خب منطق خودش رو رعایت میکنه. میکنه دقیقاً خط صاف. ببینید من اینو بچرخونمشم. ببینید منطق رو داره رعایت میکنه. قشنگ خط عمودی. ببینید اینجا هم قشنگ خط عمودی، بالا هم خط افقی. ولی این اتفاق درش نمیفته. ببینید چه اتفاقی افتاد. اینجوریه. کاملا داره منطقی عمل میکنه. درسته؟ خیلی خوب. باید چطوری دور تا دور اینو محاسبه کنیم بچه‌ها؟ اینجا ما خودمون باید دستی این کارو انجام بدیم. میگم که تو نباش اینجا، تو هم بمون این سیمبل غلط، برو خونه‌تون دیلیتش بکن و شروع بکن برای این ساختن. چطوری این کارو میکنیم؟ گفتم چی؟ اول محیط دایره بالایی به دست میاریم و به ارتفاع با اعتصاب ارتفاع مستطیلش رو درست میکنیم. بعد پایینیه، یعنی کاری که اینجا انجام دادم. یعنی من یه دونه برای دایره بالایی درست کردم، اینو برای دایره پایینی. اگر الان یادتون رفته یه ذره برگردید عقب، اول آموزش رو ببینید. کار بعدی که انجام میدم اینه. کار بعدی اینه. نگاه کنید بچه‌ها. میام اینجا. میگم که من این گوشه رو میارم میچسبونم به این. یعنی اندازه بزرگه رو دارم از پایین جمع میکنم. این گوشه رو میچسبونم به این. بچه‌ها اگر این زاویه رو با این زاویه درست در نظر بگیریم، وقتی که ما این رو جمعش بکنیم دو تا لایه باید بچسبن به هم دیگه. اما نه این شکلی صاف، این باید آرک بخوره. چطوری این کار رو انجام میدم؟ حالا کوچیک‌تر انتخاب میکنم، با آرامش درس میدم، با آرامش گوش بدید دیگه رو. ضلع کوچیکو محاسبه کردم، مساحت اون محیط دایره کوچیک رو محاسبه کردم، یه مستطیل به دست اومد به علاوه ارتفاعش. بالاییه رو پایینش رو جمع کردم به اندازه پایینی. چرا؟ چون میخوام این زاویه رو داشته باشم. این خودش هیچ رولی الان سیاه برام بازی نمیکنه. من فقط میخوام خط زاویه رو داشته باشم. انتخاب میکنم قرمز رو، میرم افکت، میرم وارپ، میگم آرک بزن. عدد آرک رو اولا که میگم هورزونتال ورتیکال صفر باشن، عدد آرک رو انقدر تغییر میدم که زاویه‌ام با این خط یکی بشه. شیپ هم قرمزه. عدد رو من کم میکنم تا بیام تقریبا برسم به اونجا. نگاه کنید. این اتفاق افتاد. یه خود خطا داره. مثلا حالا 22 مثلا 1.
میلیمتری میتونیم بریم جلو، مثلا 25 22 مثلا 3 میبینید میلیمتری 22 فکر میکنم 21 و 8 مثلا عدد یه بار میرم بالا 21 و 8 الان تقریبا نشست روش درسته. اوکی میکنم. شما ببینید با آرک زاویه رو درست کردم و خود آرک رو هم زدم. بچه‌ها این الان سطح مقطع دقیق این لیوانه. شما اگه همچین چیزی بنویسید رو کاغذ ببرید برش گردونید لبه ها میچسبن به هم دقیقاً میشینن روی این. حالا ممکنه با یه ذره خطا، چون در هر حال من الان نرم افزار مهندسی که ندارم، اینو دارم اندازه گذاری میکنم، چشمی دارم درست میکنم. خب حالا اومدم اینجا میام میگم که این اندازه درستیه. اوکی اندازم چی بود؟ یه مستطیل بود 14 و 14 بود. الان آرکو زده اندازه همون اندازه است. بذارید خاموش بکنم افکتو. دقیقاً اندازه همون اندازه. من یه دونه از این کپی میگیرم میذارم همین اینجا بمونه مثلا و میگم که تکسچر نداشته باش. درسته؟ و این فرم من اینجا دارم. شما نگاه بکنید. من میارم اینو میذارمش اینجا وسط این شیپ. خیلی خوب. میگم که این رو ماسکش کن برام این تو. درسته؟ آبجکت کلیپینگ ماسک و میک. تمام شد. ایشون چیه؟ ایشون این مستطیل است. یعنی مستطیلی که اینجا بود و من افکت آرک رو زدم بهش. ببینید بچه‌ها این افکت آرک چرا این اتفاق افتاد؟ به خاطر که توی اون ماسک است و نمیتونه دقیقاً محاسبه کنه. بهتره که من اینو اکسپند بکنم یا اینکه توی اون شیپ بشونم. چطوری این کار رو انجام بدم؟ خیلی ساده است. من یه دونه از این شیپ رو انتخاب میکنم. اینطوری میگم که به فرض مثلا بذارید از بالا بیارمش. اونو سیمبولش کرده بودم به خاطر همین یه خورده سخت میشد. خیلی کودکانه و خوشگله. خیلی خیلی خوشگله. اینو بزرگش میکنم تا اینجا. آره و اینو تکرارش میکنم. بچه‌ها میتونم با تایل این کارو انجام بدم، با خیلی تکنیکا میتونم این کارو انجام بدم، ولی الان میخوام سریعتر به اون نتیجه که میخوام برسم. چقدر میخوام گفتم، به خاطرم یه ذره کثیف کاری میکنم. شما نتیجه رو سریعتر بگیرید. اومد تا اینجا. اوکی بذارید من این دو تا رو آرک بزنم ببینم آرک درسته. آها بعد اینا گروپ بشن با هم. گروپ. البته عدد آرک هم مهم بود و ممکن اصلا عدد آرک من اونجا درست نزده باشم. ببینم عدد آرک رو درست زدم. آره الان این میاد میشینه اینجا. دقیقاً جفتشو میارم پایین. خب دیدین الان طرح محاسبه کردم که روی این میشینه. اینو تبدیلش میکنم به سیمبل. سیمبل باز شد. برو این رو. خیلی طرح قشنگیه. واقعا طرح قشنگیه. اینجوری نکنید بچه‌ها. الان تفاوت رو میتونید ببینید. من انتخاب کنم برش گردونم سر جاش. بگم که تو روی همون صد بمون. آره از رو به رو هم ببینمت فعلا. فرانت. ایشون انتخاب میکنم. میام توی متریال این تکسچر رو کلیک میکنم روش تق. خیلی خوب. یه ذره زوم کنم. یه دونه کلیک بکنم که خوب به مغزش برسه سر جاش. آره بیا پایین. نکنید بچه‌ها بالا رو نگاه کنید. دقیقاً لبه رد شد. پایین نگاه کنید لبه رد شد. میذارمش اینجا. خب الان این محاسبه دقیقه. این محاسبه الان دقیقه. میرم پشتش نگاه میکنم. دو تا خط عمودی ببینیم کجا به هم میرسن. یعنی دیگه باید عمودی شده باشه. میچرخونمش شیپ رو ببینیم چقدر درسته. معذرت میخوام. برو اینجا نگاه کنید بچه‌ها. ببینید دو تا خطو. ببینید خط عمود دقیقاً اینجاست. درسته؟ و ببینید چقدر محاسبه دقیق شده. حالا میخوام اینو بهتر ببینیم. خیلی خیلی ساده است. من اینجا چیکار کردم؟ توی یه همچین فرمی میخوام تکسچرمو دیگه. همین خط رو هم دوباره تبدیلش میکنم به یه سیمبل. خیلی خوب. و میگم که این رو یه دونه دیگه ازش از روی این قرمز بنداز روش. خب و دقیقاً بیار بذارش بهشونش روی این دوتاشون روی هم دیگه‌ن که بتونیم خط رو ببینیم. بعد میچرخونمش. شما اینجا میتونید ببینید. نکنید بچه‌ها دقیقاً خط انقدر لب به لب همه. من یه ذره بالایی رو کوچیک کنم مثلا بگم 98. شما میتونید ببینید چقدر درسته. ببینید قشنگ کاملا. الان میرید پایینش نزدیک‌تره بالاشون دورتره. من عددی که بیارم اضافه کنم نمیچسبن به هم دیگه. دقیقاً مثل دنیای واقعی. 99 نگاه کنید. دقیقاً مثل دنیای واقعی. حالا ما نمیخوام این تکسچر رو. میذاریمش دور. ما فقط همون جناب پروانه رو میخوایم که خیلی به نظر من طرح قشنگه. اینو فرانت رو میزنم دوباره ببینمش. اوکی پس این چجوری محاسبهش کردیم. حالا انتخابش میکنم. میگم که توی این زاویه مثلا باش. یه کوچولو هم میگم که پرسپکتیو هم داشته باش. خیلی خوب. به خاطر اینکه خوشگل‌تر بشه و
بزکش هم کرده باشیم شیپ قشنگ تری ببینیم. میارمش اینو بیرون. اوکی، بذارمش اینجا. ببینید یه ذره زاویه رو تغییر دادم، تکسچر خورده حرکت کرد. حواستون به این موارد باشه. تکسچر رو انتخاب میکنم، با دست دوباره میارمش پایین. میتونید مثلا یه ذره کوچیک‌تر بکنید که خیالتون راحت باشه. خب میگم که نور داشته باش. این لبش هم براتون درست میکنم. لبه رو درست میکنم، تکسچر دوباره به هم میریزه، ولی درست میکنم، اشکال نداره، به خاطر اینکه ارزشش رو داره، آموزش قشنگتری باشه. میام پایین، سایه رو روشن میکنم. میگم که تو مثلا نور این شکلی بخوره، یه ذره ارتفاع سایه رو، طول سایه رو کم میکنم. میگم که بلاره باشه انگار کاغذ نشسته روی سطح زمین، مثلا از روبرو داریم ازش عکس میگیریم یا از بالا داریم عکس میگیریم. یه نور اضافه میکنم، نور اولی رو خاموش میکنم، میچرخونمش، اینو مثلا میگم این طرف باشه، دوباره ارتفاع، دوباره این اتفاق، یه ذره نور کم میکنم، نورش زیاده چون دو تا نور الان خیلی خیلی شدید داریم، به نظرم جذاب نمیشه به خاطر سایش تا آخر. و یه رندر کوچولو ازش بگیرم ببینیم چه اتفاقی میفته. زیبای لعنتی، قشنگه. رندر رو خاموش میکنم، یه ذره سایه ها بلورشون زیاد بود، کمش میکنم، در سافتنس نور رو کم میکنم، سایه ها بلورشون کمتر میشه. خب بریم سی خود بیشتر بزکش بکنیم. کنترل وای رو میزنم، حالا ممکن تکسچر رو به هم بریزه، مهم نیست. ابزار پن رو انتخاب میکنم، میام اینجا یه نقطه کوچولو اینجا میذارم. بچه ببینید الان ما مساحت اینو از بین بردیم، یعنی من میخوام نقطه بذارم لبه رو بچرخونم، مساحت از بین بردیم. حواستون باشه توی دنیای منطقی این اتفاق نمیفته، ولی ما اینجا داریم این کارو انجام میدیم. خب یه جوری هم رندر میکنیم که نبینیم، در اصل گول میزنیم دیگه همه چیز رو. میارمش اینجا، خب و فقط آوردمش بیرون که بتونم بعد ادامهش بدم راحت. یه دونه کلیک اینجا میکنم، معذرت میخوام، یه کلیک اینجا با ابزار پن درگ میکنم، به فرض دیوانه تا اینجا قوس داشته باشه. آره این قوسه میتونه همینجور تیز هم باشه، خوبه. اینجا ببینید چه شکلی میشه اگه تیز باشه، با مزه میشه. میتونه تیز باشه. زوم میکنم، یه ذره میارمش این بر، خیلی کم، بذارید کرو داشته باشه، به نظر منطقی تر. ولی اینجا یه ذره شکست داشته باشه، به نظرم بد نیست. میارمش بالا و یه قطری هم لیوان داره. قطرش چقدره؟ ببینیم خیلی کوچیکه بردیا، دایرش خیلی کوچیکه. اوکی، چرا میزنی؟ بیا، خیلی زوم کرده بودم، تایز تحلیل نمیتونستم بکنم، قد رفتم جلو. خب بچه اینم با اجازهتون من حالا که دیگه دیدم سایت چجوریه ترمیمش بکنم. آره خیلی هم گرد نباشه، خود این کج و کلگیر به نظرم جذابه داشته باشه. خب میرم عقب، حتی بازم کوچیکه ولی اشکال نداره. خود استروکو میگیم 2 پوینت، استروکو قطورتر میکنیم، لیوان اونو قطورتر بشه مثلا 5 پوینت. آره به نظرم خیلی خیلی بهتر شد. پایینش فاصله هم گرفت ندارم، بالا هم خوبه. یه ذره میتونم تکسچر رو همینجا خودم بیارمش پایین، توی متریال تو مپ یه ذره تکسچر بیارم پایین، حتی میتونم بذارم کوچیکش بکنم. آره به نظرم خیلی خوشگل شد، خیلی ساده است ولی من دوستش دارم. اوکی این از این. حالا من از این کپی میگیرم، درست شد، میخوام تکسچر اینو عوض بکنم. بچه دیگه این سیمبل رو دارم، کافیه که بیام توی این سیمبل تغییراتو بدم. خب یا با اندازه‌هایی که توی این سیمبل دارم کارم انجام بدم، هر چی توی این سیمبل من اضافه کنم اینجا روی تکسچر من اضافه میشه. من میخوام یه طرح دیگه رو بذارم توی این کار. این طرح خیلی واقعا دلربان، دوستشون دارم، برای همون لیوان استفاده میکنیم و باید همون حس و حال رو دقیقاً بچه‌ها داشته باشه. برای اینکه بخواید بسازیدش باید اون کار رو انجام بدیم دقیقاً. حالا من دوباره پس یه دونه کپی میگیرم ازش، این رو پاکش میکنم، در اصل افکتش رو اپرینس پاک میکنم، اینجا میکشمش، اندازش فراموش کردم، خیلی راحت باشه، دقیق دارم میکشمش. بعد مینوشتم اندازه رو که دوباره نخوام رسم کنم، فرض باید میگیم درست شد. می‌نویسیم داخل این، یه ذره کوچیکش میکنم. نکته اینجاست که من دقیقاً الان یه مستطیل بچه اینجا میکشم،
به اندازه دایره پایینیه، درسته؟ میذارمش اینجا، نه به خاطر زیبا شدن کار، میتونه قشنگ هم باشه، به خاطر اینکه یه چیزی با هم ببینیم که خط صاف هم دقیقاً صاف دور تا دور شیپ میچرخه. این رو از این کم رنگ تره میگیرم که زیادتر رو اذیت نکنه. تمام اینا انتخاب اینطوری و گروپ باشن و اون آرک رو میگم اجرا کن. میبینید چقدر جالب؟ فرمو ببینید درست اندازه اینه دقیقاً. تبدیلش میکنم به سیمبل. آره اوکی. و اینجا این لیوان رو انتخاب میکنم. میتونم بگم که این طرح رو با ایشون ریپلیس کن. ببین چه اتفاقی میفته. ریپلیس کرد، ولی باید سر بیارمش بالاتر، بهتر ببینمش. خط دورش هم داره. خط دورش رو باید پاک میکردم. میتونم برم توی طرح، توی سیمبولم، اینجا بگم خط دور رو آف کن، گوشی، خط دورینهاش آف. خیلی خوب. و بیام بیرون. خود به خود باید اونجا تغییر کنه و این اتفاق هم میفته. ببینید الان سیمبل من اینجاست. یه ذره کوچیکش کنم، شما میتونید دایره رو بهتر ببینید. همونجا میتونستم کوچیکش بکنم. مثلا میگم 80% یا یه ذره کمتر، 70%. میارمش بالا. میخوام چی بهتون بگم؟ میخوام بهتون بگم که الان نگاه کنید این خط دقیقاً صافه. ببینید من میچرخونم، این صاف دور بطری رفت. ببینید دقیقاً. حالا چون من کوچیکش کردم اینو کج میبینیم دیگه. اگر این 100 باشه، ببینید کاملا داره دور تا دور بطری، چرا میگم بطری، دور تا دور این لیوان درست میچرخه دیگه. وقتی نصف شب آموزش ثبت بکنه همه ببینید کاملا داره درست میچرخه. نسبت به تغییری هم که اینجا ما دادیم اندازه تغییر کرد، اونو به خاطر همین پشتشون به هم دیگه نمیرسه. خب من چند تا آندو بکنم این برگرده سر جاش، منظورم از لحاظ زاویه است، ولی اندازه‌اش درسته. شما هر تکسچری جداگونه هم میخواد میتونید این اد بکنید و ازش استفاده بکنید. میذارم دو تا رندر بشه و توی آخر آموزش شما ببینید. ساعت چنده؟ ساعت نزدیک 2، نزدیک نه 2 دیگه، 2:30 شب. امیدوارم که آموزش فردا شب ببینید و خوشتون بیاد. دمتون گرم. خدا نگهدار.